با نام یاد خداوند. سلام عرض ادب دارم خدمت تمامی عزیزان. امیدوارم همه خوب باشن. ما و شما در این ویدیو آموزشی یاد میگیریم که چطور یک دانه لودینگ بار بسازیم و لودینگ بار هم معمولا به خاطر قبل از اینکه ما و شما دیتابیس و خود اوپن بسازیم، دیتابیس اپلیکیشن خدا لودینگ بار را میسازیم که فقط یک توجه یوزر را به خود جلب کنه. من یک نمونهش براتون نشان میدم. بعد از او کار شروع میکنیم. بالای لودینگ بار ببینید این لودینگ باری است که ساخته شده است. خودش حساب کرده میره تا 100. وقتی که 100 پوره شد برای ما هر دستوری که داده باشین چی فرم اوپن کنه و بسته کنه همون دستور انجام میده. ما شما میریم و این کار انجام میدیم. دیتابیس ما قرار است اوپن کنم. دیتابیسی که بالاش کار میکنیم اون دیتابیس قبلی است که ما شما سویچ بورد کار کرده بودیم. به خاطر ایجاد کردن لودینگ بار ما شما میریم و یک فرم جدید میگیریم. در قسمت کرییت آمده فرم دیزاین انتخاب میکنم و صفحه کمی سایزش خردتر میسازم. به خاطر ایجاد کردن لودینگ بار ما یک دانه لیبل ضرورت دارم که یک لیبل ایجاد کنم. لیبل یک چیز دیش نشته میکنم به خاطری که بیخی پنهان نشم. ما رنگ چیزایش تغییر داده بتانم. لیبل ما ساختم. بعد از او ما یک لیبل دیگه میگیرم به خاطر که خودش کاونت کرده برای حساب کرده برای خود وظیفه کاونت کردن انجام بده تا میصد که پوره شد. بعد از او برای ما میگم فرم چی رو بیاره، فرم سویچ بورد بیاره و مین فرم بیاره. سایزش از خاطری که کلش یک چیز بیاره ما قسم رفتم در اوجه که سایزایشان فرق نکنه. بعد از اوی لیبل که گرفتیم یک لیبل دیگه میگیرم من امیره کنترل سی و کنترل وی میسازم و ایره تکسش فیصدی میسازم. زمانی که کار انجام دادم بعد از او کدینگ انجام میتم. بالاش در داخل خود اینجا پراپرتی فرم میرم. من پراپرتی لیبل ها نمیرم، میرم اینجا فرم انتخاب میکنم. زمانی که ما فرم انتخاب کردم در این قسمت میم و ما تایم انترول یافت میکنم. تایم انترول یعنی ببینید اینجا یک چیز داریم و شما یک پراپرتیز فرم هست به نام تایم انترول. این را 100 میسازم. به خاطر 100 میسازم که از یک شمارش شروع کنه تا 100. بعد از اون میرم بالای قسمت آن تایمر کلیک کرده و از اینجا ایونت پروسیجر انتخاب میکنم. زمان ایونت پروسیجر انتخاب کردم بالای بتن بالوش کلیک میکنم و صفحه ویژوال بیسیک برام اوپن میشه به خاطر کد کردن. ما لیبل هایی را که نام دادیم که امون لیبل که به خاطر رنگ است خود از او کاونت میکنه. او چی است؟ لیبل نامش لیبل زیرو است. لیبلی که تکس وان نوشته که وان است و لیبل فیصدی 2 است. در کدنگ متوجه نام لیبل ها زیاد باشی. اگر اشتباه کنی باز ایرار میتونه. میگم برش لیبل زیرو دات width space equal to label 0 dot width space plus 63. بعد از او انتر برش میگم که لیبل 1 کدام لیبل بود؟ همون لیبلی که من دایش یک نوشته کرده بودم. لیبل 1 dot caption space equal to label 1 dot caption plus 1 و بعد از او باز انتر میکنم. f از دستور f استفاده میکنم. f می دات label 1 space dot caption خودش اتومات باید بگیره دات کپشن sad then do cmd dot
اینجا میشه که برش بگوییم که صد پوره شد خود فرم بسته شد و همچنان برش دستور داده میتونم که اگر چی شده که صد شده که یک فرم دیگر هم اوپن بساز. او ضرورت نظر به ضرورتی که دارم اون دستور برش میتونم. من میگم وقتی که 200 پوره شد 2 CMD چی را باز کنه، اما مین فرم ما را باز کنم. مین فرم ما به نام چی بود؟ سویچ بورد بوده، نامش اسپیلش چپانه شه که باز فرم اوپن نمیساده برای ما، بسته میسازم میره. و قبل از اینکه بسته بسازم ما شرطی اف باید است بسته بسازم. اندف میگم برای به خاطر اینکه من اینجا یک اف اوپن ساختیم پس باید است رو بسته بسازم. بسته ساختمش و ایره کلوز میسازم. حالا میرم و فرم ما به نام لودینگ سیف میسازم. لودینگ اوکی میگم برش. بعد از وقتی که اوکی گفتم ایره بسته میسازم و میرم لودینگ از اینجا اوپن میسازم. شما ببینید که همون قسم براتان کاونتینگ انجام میده. منتظر فیلم باشیم. همین سطح پوره شد برای ما چی رو میاره؟ همون فرمی که ما برش آتاز دادیم. همون فرم مینه. میتونی که در لودینگ بارتان کمی تغییرات دیگه بیاری از قبیل رنگش، رنگ انتکسر، رنگ بگراوندش هم میتونی که شما همچنان تغییر هم بدیم. مثلا ما او رنگ نمیخوایم، میگم اینی رنگ آبی باشه و همچنان اینی تکسایش هم میگم تا پایین موقعیتش باشه. سیف میسازمش و پس میرم اوپن میسازمش. ببینید که همون رقم تغییراتی که انجام دادیم برای ما همون تغییرات آورد. و همچنان میتونی که شما ایده کمکی چی بسازی، باریکتر بسازی همین خود لودینگه و این رام تکسایشون با هم دیگه میتونی که این قسم شما نزدیک بسازیشون، خیلی دور هستن اسپیس یا تاره. حالا سیف میگی میشن و دوباره میریم اوپن میسازی میشن. اما سویچ بورد برای ما اوپن ساخته. امیدوارم ویدیویی را که آماده کرده بودم براتان مورد پسندتان قرار گرفته باشه و لودینگ فرم ساختن یاد گرفته باشی. اگر ویدیو خوشتان آمد لایک کنی ویدیو را، کامنت بگذاری. تا ویدیوی بعدی خداحافظتان، با امید موفقیت و کامیابی هرچی بیشترتان.